ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبوف. گفتار 21. نامه گرشاسب به شاه قیروان. وزان سو جهان پهلوان با سپاه بیامد به یک منزل کینه‌خواه. و خیمه بپوشید روی زمین، دبیر نویسنده را گفت هین. گشای از خرد بر سری خامه راز، به افریقی از من یکی نامه ساز. سخنها دروش دار از اندازه بیش، بخوانش به فرمان کمر بسته پیش. نویسنده کرد از سخن رستخیز، به انگوشت مر خامه را گفت خیز. شدون خامه چون کش بوت دلپذیر، پرستنده دست چابوک دبیر. زدیده همی ریخت باران مشک، و مژگان همی روفت کافور خشک. گهی شد سوی خانه آبنوس، گهی روی سیمین زمین داد بوس. نخست از سخن نامی یزدان نگاشت، که گشت زمان بر دو گونه بداشت. سرانجامی گیتی در آغاز بست، روان را به باد روان باز بست. همی چرخ جای خرم ماه کرد، زمین گوهران را گرهگاه کرد. دیگر گفت ضحاک شاه جهان، شنیده است کردارت اندر نهان. که خوب بر بد و چنگ و خون کرده ای، زبندی خرد سر برون کرده ای. مرا مارکوش خواندی و بد سریشت، ورا نام بردی بعدش نامی زیشت. شدی سرکشیدون که چون اهریمن، نبینی همه کس بر از خویشتن. کنون آمدم رزم را خواستی، جزان دیدی آخر که خود خواستی. و چون این سپه رزم سازی همی، به زوری تنی خویش نازی همی. ز کژی نشد راست کار کسی، به ناموس رستن نشاید بسی. نگاه کن که بر من هراس دلیر، چی آوردم از گرز و بازوی چیر. گرفتمش تنها چو جنگ آمدم، که بر جنگش از یار ننگ آمدم. همه کشوری روم تا بومی هند، به هم برزدن تا به دریای سیند. نه کس دید یاریست برزی مرا، نه برتافت کوه گرزی مرا. کنون گر نگیری رهی کهتری، نیایی به شه بر فرمان بری. به خاک آرم از ما گاهی تو را، براندازم آن بارگاهی تو را. تنت پیش چنگال شیران برم، سرت بر سینان سوی ایران برم. به خرتاس بر شد پراکنده حرف، بسانی صفی ماخ بر سوی برف. چون آمد ز خامه به پایان رسید، سپهبد فرستاده برگزید. دیگر داد چند پیام درشت، فرستاده پوینده نامه بمشت. چو آمد به نزد شه قیروان، ورا دید خندان و روشن روان. در ایوانی از دور و تابان چهور، زمین جزئی دیوار زر و بلور. 200 کنگوره گردش افراشته، به یاقوت و دور پاک بنگاشته. برادرش یک صوفه دیگر ز زر، زمین سیم و بامش ز جزع و گوهر. 40 تخت زرین در او شاهوار، چی از زرش پایه چی از زر نگار. میانش ستون 4 بفراخته، سپید و بنفش از گوهر ساخته. چنان هر ستونی که از رنگ و تاب، گرفتی ز دیدار او
دیده آب. مهین مسجدی قیروان را کنون، بمانده است گوید از آن دو ستون. نفته به زربفت چینی تراز، کشایندشان روز آدینه باز. بر افراز تخت ز زر بود شاه، به کف گرز و بر سر ز گوهر کلاه. فرسته چو بایسته نامه بداد، نویسنده بر شه همه کرد یاد. به چوگان فرهنگ پیری کهن، به میدان درافکند گویی سخن. بگفت آنچه بود از پیامی درشت، تو گفتی که شمشیر دارد به مشت. برافروخت افریقی از کین و خشم، بپرداخت دل بر فرستاده ز خشم. بفرمود تا دست سیلی کنند، به سیلی قفاگهش نیلی کنند. درودش سمن برگ پیری زبون، برید از دهانش درختی سخون. بخاری و دشنام و زخمش براند، 2 سالار بودش ز لشکر بخواند. دره 100,000 از دلیران خویش، به دیشان سپرد و فرستاد پیش. فرسته بری پهلوان شد پگاه، خبر دادش از کار شاه و سپاه. ز کینه به خون پهلوان شوست چنگ، سبک با سپه شد پذیره به جنگ. 2 لشکر برابر چو صف ساختند، درفش از بری مه برافراختند. شد از مهره بر مهره گردون خروش، دمی نای در گیتی افکند جوش. زمین با مه از گرد انباز گشت، ز خاور ز بس بیم خور باز گشت. شد از سخت پیچان نهنگ اندر آب، به کوه بچه بگذاشت پران عقاب. 2 لشکر به یک ره به هم بر زدند، گه گرز کین گاه خنجر زدند. ز بس کشته چرخ انبوهی جان گرفت، ز بس خون دل خاره مرجان گرفت. ز گردان خاور سوار چو ابر، برون تاخت با خشت و با خود و گبر. صفی خیل ایران پراکنده کرد، کجا تاخت هامون پرافکنده کرد. چو آمد بری پهلوانی سپاه، ورا دید در دل در قبلگاه. برو خشت از گرد بینداخت تفت، تو گفتی ستاره ز گردون برفت. نیامد گزنده به گرد دلیر، همانگه ز پیل ژیان گشت زیر. گریبانش با دست و خنجر به مشت، گرفت و ز زین بر زمین زد بکشت. هم از جای تن بر سپه برفکند، هم از شیب و بالا تن و سر فکند. بدین دست نیزه بدان تیغی تیز، به هر دو همی جوست رزم و ستیز. به نیزه ز پیل و به خنجر ز زین، یلان را همی زد نگون بر زمین. 2 سالار افریقی از جنگ او، بماندند بیچاره در جنگ او. سپه نیز ترسنده گشتند پاک، ز خون همچو شنگرف شد روی خاک. یکی از اون 2 سالار هوشیارتر، خردمندتر بود و بیدارتر. به دل گفت که از شاه شد تاج و تخت، همین پهلوان است پیروز بخت. کنون پیش از این کین کشوفته سپاه، شکست آرد و کار گردد تباه. بری پهلوان رفت باید مرا، که از او هرچی خواهم براید مرا. هر آنکو به هر کار بیند ز پیش، پشیمان نگردد ز کردار خویش. بتر کار را چاره باید گزید، که آسان ترین چاره آید پدید. سبک با تن 100 سران سپاه، بری پهلوان رفت زینهار خواه. و 3 چیز دادش جهان پهلوان، پذیرفت شاهیش بر قیروان. همانگه به کین با سپه حمله برد، همان کس که بود از دلیران گرد. ز کشته چنان گشت بالا و پست، که هامون ز مرکز فروتر نشست. به قلب آنکه سالار بود کشته شد،
بداندیش را بخت برگشته شد. سواران بریدند برگستوان، فکندند افغان و خنجر گوان. یکی خواست زینهار و دیگر گریخت، دلاور ز بددل فزونتر گریخت. چون این تا در قیروان ز اسپ و مرد، همه کشت و بود را پرخون و گرد. ز بس خون که هر جای پاشیده بود، زمین همچو روی خراشیده بود. چو آورد چرخ از ستاره سپاه، شبی قیرگون شد عروسی سیاه. من در کمان برد سیمین سپر، میان بست جوزا و زرین کمر. سپهبد بر این مرز شهری ودود، بزد خیمه تا لشکر آمد فرود. بر افریقی از غم جهان تنگ شد، دیگر ره سوی چاره جنگ شد. همه شب از کاری سپه ساختن، نپرداخت از گنج پرداختن. برون آوردن شاه قیروان، لشکر به جنگ. چو بر تیره شیر شبی دیر باز، سپیده کشید از سپیدی تراز. فرو شست خور تخته لاجورد، ز سیمین نقطها بر زر آبی زرد. به دشت آمد از قیروان لشکری، که بگریفت از انبوهشان کشوری. سپاه چو آشفته پیلانی مست، همه نیزه و تیغ و خنجر به دست. گرفته سپرها ز چرم نهنگ، برافکنده بر گستوان پلنگ. بپوشیده جوشن سران سپاه، ز ماهی پشیزه سپید و سیاه. یکی بهر هفتان ز کیمخت قرگ، هم از موره ماهیان خود و ترگ. دو لشکر برآمیخت از چپ و راست، ده و گیری پرخاش جویان بخواست. ز هر سو همه طبل زرین زدند، دو سرنای رویین و زرگین زدند. پر از رنگ یاقوت شد چهر تیغ، پر از اشک الماس شد چشمی میخ. هوا پرده گشت چون قیر تاغ، ز خویشت اندرو پود و از تار تار. ز خویشت اندرو پود و از تیر تار. ز نره تپان گشت بر چرخ خور، و دیگر جهان جنبش افتاد و شور. همی چرخها پاک بر هم شکست، دل کوه و هامون به هم در نشست. ز بس خون روان گشت هر سو به تنگ، زمین چون جگر جویها گشت رنگ. زبر مرغ کوبنده کوپال بود، بزیر از یلان بر سر و بال بود. شده گرد چون زنگی بیدریغ، ز خون گشته گریان و خندان ز تیغ. از آن کین به دریا درون ماهیان، همه کشته خوردند تا ماهیان. 3 روز این چنین بود خون ریختن، بماندند گردان از آویختن. نه کس را بود آرامش از جنگ و تاب، نه در مغز هوش و نه در دیده خواب. کف از زخم سوده میان از کمر، دل از جان ستو آمده تن ز سر. شد آگنده بر مرد خفتان ز گرد، ز خی دیرها گشته زنگار خورد. ز بس جوش پیکار و رنجی نهیب، نماند آن زمان پهلوان را شکیب. میانی 2 سر با کمانی کمند، برون تاخت بر ژنده پیل بلند. وزیر اندرش گفت یام پیل مست، سپهکش دیزه بود پولاد بست. دیزه بر سری 4 پایان ستون، ز درگاه دیز اژدهای نگون. بسانی کوه جانور تیز پوی، چو کوه خروشنده کوه بروی. ددش خشت و نخچیر میدان جنگ، گیاهاش روپین و خوابش خدنگ. ز کفکش همه جوش بر ما شد، زمین هر کجا گام زد چاه شد.
سپهدار بر اژدهافش درفش، برو کرده از گرد گیتی بنفش. بر افریقی اندر زمان ترجمان، فرستاد و گفت ای بدی بدگمان. اگر هست چرخی روان یاورت، فرشته همه آسمان از برت. زمین گنج داری و دریا پناه، زمانه رهی و ستاره سپاه. درختان شوندد دلیران جنگ، همه برگشان تیغ گردد بچنگ. شود کوه خفتان و خورشید ترگ، کند یاری تیغ و خشتی چو مرگ. بکوبم به گورزی گران سرد پست، کنم رخش از خون برو تیغ و دست. نیرزی تو هرچی لشکرت پاک، بری زخمی گرزم به یک دست خاک. به یزدان گناهت بود از سخت، کت امروز پیشی من افکند بخت. و زینهار پیش آ و فرمان پرست، که تا پیش شاهت برم بسته دست. وگرنه بیا هر دو از نام و ننگ، بکوشیم پیش دو لشکر به جنگ. ببینیم تا بر کی سختی بود، که راز آسمان چیر بختی بود. نباید مگر نیز خون ریختن، رهند این دو لشکر از آویختن. دیجم گفتش افریقی جنگ جوی، که رو خیره سر پهلوان را بگوی. تو مشتی نخوردی زی مشتی تو بیش، امان زانگران آیدد مشک خیش. جوان کش بود زهره و زوری تن، نبیند کسی برتر از خیشتن. به ماری بس باز دیوی نژند، چی جویی بزرگی و نامی بلند. که تنها چو خنجر به چنگ آیدم، زی صد چون تو جنگ ننگ آیدم. بکین بر زمان پیش دستی کنم، به یک دست با پیل کستی کنم. اگر تند دریاست بر کوه بوز، بسوزم به تیغ و بدرم به گوز. تو 50 کس از لشکرت برگزین، من از لشکری خیشتن همچونین. ببینیم تا در صف کارزار، کی را زین دو لشکر بود کارزار. چو ایشان ز هم می برآرند گرد، من و تو شویم آنگه هم نبرد. بگفتند و هر دو ز لشکر چو شیر، گزیدند 50 گردی دلیر. به 10 جای کوشش برانگیختند، به هم 5 5 اندر آویختند. هماورد سوی هماورد شد، در و دشت بر چرخ ناورد شد. گهین جوست کین و گهین گفت نام، گهان تیغ بر کف گهان خم خام. هوا پرتفی خشت و شمشیر شد، دل ریگ تشنه ز خون سیر شد. به کم یک زمان اندر آوردگاه، بود افکنده هر سو یکی کینه خواه. به سر بر شده خاک خون خود و ترگ، به کف تیغشان گشته منشور مرگ. چو از نیم خم یافت بالای روز، به خاور شتابید گیتی فروز. ز خیل فریقی نبود مانده کس، یکی بود از ایرانیان کشته بس. خروشی درای و غوی نای و طبل، برآمد از ایرانیان بر فسوس. شه قیروان رخ پر از رنگ شد، از افسوس گرشاسپ دلتنگ شد. خروشید کاکنون مرا و تو راست، به نزدیکی او تاخت از قلب راست. یکی خشت شاهین از او مار پیچ، به کف داشت از آن پیچ ناسود هیچ. بیزد بر سری پیل و برگاشتش، بر این گوش و زان گوش بگذاشتش. زدش دیگری بر خفا ناگهان، که رستش چو دندان برون از دهان. خروش بیزد پیل و بیفتاد پست، سبوک پهلوان جست و بفراخت دست. چنان کوفت بر سرش گور از کمین، که زیرش بلرزید نیمه زمین. برآمیخت مغزش به خونی به خاک،
سپه روی برداشت از جنگی پاک. گریزان چنان شد در آن گرد گرد، از انبوه همه مرد بر مرد مرد. چو شب را دونده نونده سیاه، همه تن شد ابلق ز تابنده ماه. همه دشت بود رودی خون تاخته، سلیح و درفش و سر انداخته. کسی رست کو شد بر شهر اندرون، دیگر کشته شد آنکه مان از برون. سلیح و سلب هرچی بر دشت و کوه، بود افکنده از خیل و خاور گروه. همه برگرفتند ایران سپاه، کس اندر شمارش ندانست راه. چون این است و زین گونه تا بود بس است، زیانی کسی سودی دیگر کس است. یکی تا نیابد غمی رفته چیز، بدان هم نگردد یکی شاد نیست. زمین تا به جای نیفتد مغاک، دیگر جای بالا نگیرد ز خاک. سپهبد از آن پس بر شهر تنگ، همه بود 3 روز و نامد به جنگ. چهارم چو زد گنبد لاژورد، به کوهسار بر چتر دیبای زرد. بزاری بزرگانی آن بوم و شهر، برفتند نزد سپهبد 2 بهر. کفن در بر و برهنه پای و سر، یکی کودک خود هر یک ببر. دیگر گونه گون هدیه آراستند، وزو پوزش و بیکنار خواستند. که افریقی ارگوم شد از رای راه، ز بدبختی آورد بر خود سپاه. ستم کرد بر ما و بر جان خویش، کنون هرچی کرد از بد آمدش پیش. اگر راد مردی کند پهلوان، ببخشد به ما بیگناهان روان. برافکند خواهد سری ما ز تن، شویم اینک از پیشش اندر کفن. از این کودکان گر دلش کینه جوی، ببریم سرشان همه پیش اوی. سپهبد به جان ایمنی دادشان، سوی خانه دلخوش فرستادشان. پس آن گرد سالار را خواند پیش، که پس رفته بودش به زینهار خویش. برا کرد بر قیروان شهریار، به شادی شدندش همه شهریار. نثار و گوهر ریختش هر کسی، ز هر گونه بردند هدیه بسی. بلند افسرش هم بر ماه گشت، جهان را چنین پای بازی بس است. یکی رازی ماهی رساند به ما، یکی رازی ماه اندر آرد به چاه. یکی چیز گیر دارد از هر دری، کشد رنج و آسان خورد دیگری. نزو شاید ایمین بودن روزی ناز، نه ناامید گشتند به روزی نیاز. بسا کس که 100 ساله را کار بیش، همه کرد و روزی نبود زنده بیش. بسا سالیان بسته در بند و چاه، که شد روزی دیگر خداوندی جا. جهان جاویدان با کسی رام نیست، به یک خو برش هرگز آرام نیست. دهنده است لیکن به هر روی و سان، به کس چیز ندهد جزانی کسان. به شادی بدارد بر بیش و کم، از آن پس دلت را سپارد به غم. یکی مهمان خانی پرخواست است، تو مهمان زمین خانی آراست است. بخور زود از اون مهمان وار سیر، که مهمان نماند به یک جای دیر. چی باید که رنجی فزونی بریم، به دشمن گذاریم و خود بگذریم. پس آن خیره سالار بی مغز و هوش، که گر شاس بینیش ببرید و گوش. ببرد از میهان مرد 100 را ز جای، چنان ساخت که از بامدادی پگاه. چو آید نشیند بر شاه دیر، گروهش نهان دیر و خنجر بزیر. ببردند ناگه سر شاه پست، بگیرند شهر و برارند دست. کسی بر شه آن راز بگشاد زود، شه از ویژگان هر که شایسته بود. سیگالید باریدکانی سرای، همه تیغ و جوشن به زیر قبای. درفش شبی تیره شد چون نگون،
دمید آتش از گنبدی آبگون. نشست از بری گاه بر شاهی نو، مهان ره کشادند بر راه رو. چو پیش آمد آن بد نهان با گروه، برافراخت سر شاهی دانش پژوه. بدو گفت که قوم را تنبل سگال، همه خویشتن بر من آری همال. کجا آید از قمر کار هژبر، کجا آورد گرد باران چو ابر. چو گل کی دهد بار خاری درشت، گهر چون صدف کی دهد سنگ پوشت. نخستین کو گنج و فری مهی، که جویی همه تخت و تاجی شهی. نه بر جای هر کاری ناسازور، بود چون پل زان سوی جویبار. تنی غنده را پای باید نخست، و زانگاه خلخال باید جوست. چنان دان که بختی بدت خار کرد، جهان خوردت و باز نشخوار کرد. نبود در خوری پهلوان این هنر، که گوشت برید و نبرید سر. پس از خشم و فرمود و گفتا دهید، همه دست و خنجر به خون برنهید. دل و مغز سالار کردند چاک، گروهانش را سر بریدند پاک. فکندند تنشان بره یک سره، سرانشان زدند از بری کنگره. که تا هر کی بیند بداند درست، که با شاه نباید زدیل کی نجوست. رهی را شدش در دمی مار و شیر، از آن به که بر شاه باشد دلیر. زمانه چنین است و ناپیدار، گهین راست دشمن گهان راست یار. دو دست است مر چرخ را کارگر، بدین تیغ دارد و دیگر گوهر. یکی را به گوهر توانگر کند، یکی را تن از تیغ بی سر کند. جزان که این شد آگه سپهداری غو، ببرد شاد و آمد بری شاهی نو. پسندید و گفت از تو چونین سزید، که زشتیست بندی بدان را کلید. سپهرست شاهی ورا مهرگاه، براوجش دیژ و اخترانش سپاه. عروسیست خوبید باژ و درم، سری تیغ پیرایه کابین قلم. به سهم و سکه داشت باید شهی، که چون این دو نوبد نپاید مهی. به کار شهی هر کی سستی کند، برو هر کسی چیره دستی کند. نکو کاری هرچی بر حز خوشخویست، پس جای زشتی به از نهگویست. از آن پس یکی ماه دل شادمان، بودش با مهانی سپه مهمان. نهان گنج افریقی از زیر خاک، همه هرچی گفتند برداشت پاک. همانجا بری قیروان با سپاه، همه بود دل شادمان 7 ماه. بزرگان و شاهان خاور زمین، زبربر دیگر سروران همچنین. جدا گوناگون هدیه ها ساختند، یکی گنج هر یک بپرداختند. شد آگنده نزدیکش از باژ و ساو، زی دینار گنج 40 چرمی گاو. زی خیرگاه و از فرش و پردست سرای، کی داند شمرد آنچه آمد بجای. طرایف بود از پیل 300 فزون، هم از باری دیبا هزاران هیون. دیگر 400 بختی و بی سراک، به صندوق ها بار بود سیمی پاک. 200 شاخی مرجان بزر کرده بند، که هر شاخ از آن بود درخت بلند. 200 در و عقیق و بلور، 1040 تنگ خز و سمور. زنگی و نوبی سیه ترز قار، دیگر گوناگون برده‌ای بی شمار. 1000 استری زینی تیزگام، سراسر به زرین و سیمین سینام. 1000 از عتابی خزی رنگ رنگ، شتروار 100 پوست های پلنگ. زموی سمندر 160,000، که نکند برو آتشی تیز کار. زرافه 40 گردن افراشته، همه تن
چو دیبای بینگاشته. همه بود از آن جایگه با سپاه، به سوی قراتیه برداشت راه. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاه مراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 21